منم با آرمان همینجوری بگو بخند میکردم. این شالت درستش کن دختر. حجاب تو درست کن لطفا. بفرمایید. من تو رو به زنجیر عشقم بستم عزیزم. تو خیلی زرنگی. چطور؟ با یه تیر دو نشون میزنی. یعنی هم زنجیر عشقه هم این که هدیه است. این درست نیست. ممنون. هیچ وقت بهش مغرور نشدم. این زرنگیه نه مغرور بودن. خب چطوره؟ خیلی قشنگه. قشنگه نه؟ آره مرسی.